خاطره، اندیشه‌ای که با ما می آید، چه تلخ و چه شیرین، در تنهایی، در غم، در شادی، در دوری و ناامیدی با ماست. چه خوب که خاطره ها در اندیشه ها می مانند. چه خوب که خوب ها و خوبی ها و زیبایی ها در یاد می مانند و نمی میرند و قلم می نویسد آنچه خاطره می گوید. چون به گذشته دور نظر افکنم، خاطره ای از دوران کودکی در اندیشه هم زنده می گردد. خاطره شیرین. اولنگ گل، دشتی پهناور و زیبا در دیار خراسان، نزدیک به کاشمر، کنار روستای حصار و نامخ، سرزمین اجدادی، و دیدن و رسیدن بدان آرزوی در من شده بود که نمی توانستم از آن چشم بپوشم. این چهره طبیعت چه بود که مرا زمان به زمان بیشتر و بیشتر به سوی خود می کشانید؟ اگر روزی دوستی از روستا گذرش به خانه ما می افتاد و سخنی چند از دیار دور به میان می آمد، چهره اولنگ گل بار دیگر در من زنده می شد. آیا می توانستم روزی آن را ببینم؟ می گفتند حیوانات بسیاری در آن می چرند و می توان بدانها دست زد. می گفتند میدان بزرگی است برای بازی. می گفتند در آنجا می توان فریاد زد و از این سوی بدان سوی دوید. در این رویاها فرو می رفتم که به ناگاه دنیای دبستان و وظایف آن افکار مرا به خود می گرفتند و این آرزو از من دور می شد. چون زمانی چند بر این می گذشت، دیگر بار اولنگ گل در دیدگانم زنده می گردید. سرانجام روزی این رویا به حقیقت پیوست و دیدار پدر بزرگ در روستا ما را بدان سوی کشانید. در تابستانی با مادر و برادرانم آهنگ سفر کردیم و راهی این دیار دور گشتیم. شاد و مسرور، شگفت و کنجکاو، گوشه‌ای مانده بودم و شاهکار خلقت را می‌نگریستم. اولنگ گل، این چمنزار پهناور و زیبا در میان کوه‌های خشک و رنگارنگ، آفتاب سپید و درخشان آن که ره باختر گرفته بود، نسیم ملایم و دلچسبی که گل‌های تک تک لاله را در گوشه و کنار به رقص وا می‌داشت، پرندگان گوناگون و خوش‌آوای آن، عقاب‌های دور پرواز در آسمان بلند و آبی آن، آب‌های زلالی که در جوی‌های گوشه و کنار می‌درخشیدند و با نوای خوش خود بدین در و دشت زندگانی می‌بخشیدند، چهارپایانی که در گوشه و کنار خسبیده بودند و یا می‌چریدند، فریاد بزغاله‌ها و بره‌ها از پی مادرانشان، آهنگ نی چوبانی که در گوشه‌ای بلند نشسته بود و سخن از دل می گفت، برون از چادرهای تیره رنگ و بزرگ زنان زیبای کولی با گیسوان بلند در جامه‌های رنگارنگ و پرزیور که این دشت پرشکوه را می آراستند. این دورنمای طبیعت و زندگانیش مرا چنان به خود گرفته بودند که هر رویایی دیگر از سرم دور شده بود. آرزوی این سوی آن سوی دویدن، آرزوی دست زدن به حیوانات را پاک از یاد برده بودم. فریاد کودکانی که مرا به بازی می‌خواندند به گوشم نمی‌رسید. در خود فرو رفته بودم و می‌پرسیدم آیا تو همان رؤیای دور بودی؟ اما باورم نمی‌شد. در این شگفتی، در این اندیشه‌ها به سر می‌بردم که آفتاب سپید رفته رفته راهی دیاری دیگر شده بود و با چهره طلایی خود بدین در و دشت جلوه‌ای تازه می بخشید. این دور نمای زیبا رنگی دیگر به خود گرفته بود.
انگار میبایست به زودی از او چشم بپوشم. خورشید جهان آرا در پس کوه ساران دور و تنهای اولنگ گل ناپدید گردید. آسمان بلند آن آرام آرام سرخ شد و سرختر، تاریک و تاریکتر.